باز هم سلام و درود به بینندگان برنامه‌های تلویزیون بدخشان. این برنامه دید مصاحبه است که از تلویزیون بدخشان منظور شما می‌گردد و باید بگیم که در جامعه امروز مسئله‌ای که دقت بیشتر مردم را به خود جلب نموده است این افزایش یافتن سطح بیکاری در جامعه میباشد و مطابق بعضی نشاندادها در سال 2016 هم سطح بیکاری از 25,000 نفر هم گذشته بود و وابسته به این مسئله ما می‌خواستیم که امروز در اینجا یک صحبت داشته باشیم، یک سلسله افکارها را گوش کنیم و برای پیشبرد این مسئله در موضوع خود ما به استودیوی تلویزیون بدخشان به برنامه دید مصاحبه دعوت کردیم نوروشا هلالوف، معاون سردار ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی در ولایت مختار کوهستانی بدخشان، رجب رجبیکوف، معاون سردار ریاست اگنتی امور در ولایت مختار کوهستان بدخشان و سورت چورشنبیف، معاون سردار ریاست کار با جوانان و ورزش در ولایت مختار کوهستان بدخشان. شما رو به استودیوی تلویزیون بدخشان به برنامه دید مصاحبه خیر مقدم میگوییم و باید بگیم که همه شما با این مسئله آشنا هستید و این قریب که کار همروزه شما هست و بیایید آغاز کنیم از آن که آیا سطح بیکاری در ولایت امروز در کدام سطح قرار دارد؟ انیقش یعنی تعدادش چقدر است؟ طی سالهای آخر نسبت مسئله جلب تمام شهروندان از جمله در ولایت مختار کوهستان بدخشان به کار و شغل آنها در اساس برنامه مساعدت به شغل آوری برای سال 2015 ابدا اینچنین تامین اجرای استراتژی رشد بازار مهنت تا سال 2020 بسیار کارها انجام داده شدند. در سطح کم کردن بیکاری در شهر و ناحیه‌های ولایت تنها اون رقمی که حضرت محترم رجب بیک گفته گذاشتند این رقم‌ها در تمام ناحیه‌ها در اساس مراجعت شهروندان رسمی کرده می شود و تنها ما قید میکنیم که 14,000 نفر بیکارانی که در سطح شعبه ها و بخش های اگنتی مهنت و شغل اهالی قید کرده شده اند یا به قید گرفته شدند چاره های من بعد جلب آنها به کار نیز اجرا کرده ایستاده ایم. برای همین در سطح تامین طبقه گوناگون اهالی که امروز مراجعت میکنند و به قید گرفته میشوند شکل های گوناگون کار از جمله تامین علاوه اشخاص به کارهای جمعیتی، شخصیت های دیگری که آنها به صاحب کاری میل و رغبت دارند در سمت تجارت کار و فعالیت کردن میخواهند در شعبه ها آنها از هر گونه شکل های یعنی فعالیت استفاده برده میتوانند و همکنون به ضمن این یعنی اگنتی شما برای آدمان بیشغل همچنین کورس های آموزشی پیشنهاد میکنند؟ البته در دوام سال موافق نقشه زیاده از 3,000 نفر به هر گونه سمت‌های آموزشی فرا گرفته می شوند که این امکانیت میدهد که شخصان بیکار صاحب شهادت نامه کسبی گردیده می توانند من بعد فعالیت خود را در این یا آن سمت کار دوام دهند. یعنی شما با آنها کسب می آموزید لیکن اکنون جای کار رو تامین کرده نمیتونید یک چه؟ جای کار اصلا در سطح ولایت موسمی، دائمی و موقتی شده میتواند. برای همین اکثرا ما تعداد عمومی کارمندانی که امروز 22,600 نفر تشکیل میدهند این کارمندان روی خطی که در قلمرو ولایت امروز فعالیت میکنند با همین قطار آنهایی که امروز با شدن جای کار نو یا گویم که تاسیس جای کاری نو آنها میتوانند باز با همین مقداری که حاضر گفته گذاشتیم شامل شده تعداد عمومی کارمندان رو زیاد نمایند. خب مطابق نشاندادهای شما کی بیشتر مراجعت میکند همچون بیشغل جوانان یا که کلانسالان؟ در دوام من 8 ماه سال روان با شعبه ها و بخش های اگنتی مهنت و شغل اهالی در دایره 5,000 نفر
مراجعت کردند و از این اشخاص گویم که تا 500 نفر جوانان تشکیل میدهند. از 5500 نفر. 500 نفر. گپ درباره چی می رود؟ اساساً برای هر یک شهروندی که امروز خواهش فعالیت کردن دارد یا خواهش به کار جلب شدن دارد، این به واسطه بعد از ختم مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی، مؤسسه های تحصیلات میانه مخصوص و تحصیلات کسبی که در سطح فیلیال های مرکز تعلیم کلانسالان تاجیکستان در حدود ولایت از جمله در شهر خوروغ، ناحیه شغنان، روشان، ونج و درواز فعالیت کرده، آنها صاحب کسب‌های گوناگون میشوند و میتوانند در این آن ساعه با پیدا شدن جای کاری به کار درآیند. اگر قیاس کنیم از 5500 نفر اینقدر شماره زیاد نیست، ولی به هر حال صورت چهارشنبه شما همچون آدمی هستید که محض با جوانان کار میکنید. لطفا بگویید که وقتی که شما با جوانان سر کار میگیرید وابسته به بیکاری اندیشه اونها چگونه است؟ یعنی مثلا سببگار اساسی پیدایش چنین تمایل در جامعه چه است؟ بیکاری. تشکر زیاد. البته در برابر دیگر مشکل ها مسئله بیکاری این مشکلی اساسی جوانان می باشد و امروز بیشتر اون جوانانی که دانشگاه دانشکده ها کالج ها رو ختم میکنند و بیشتر اونها از سبب نداشتن جای کار بیکار میمونند و ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت مختار کوهستان بدخشان ما در همکاری با کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان برای جوانان و نورسان در حوید برنامه ملی رشد اجتماعی 2016-2018 لایحه ها رو به کمیته جوانان پیشکش میکنیم و جوانان رو به کسب و زبان آموزی جلب می نماییم. ما برای جوانان طبق لایحه درخواستی در شهر خوروغ و ناحیه درواز، روشان، مرغاب بشکوشیم لایحه های آموزش زبان های روسی و انگلیسی رو بین جوانان راه اندازی نمودیم. اینچنین دیگر از 5 شهر و ناحیه ولایت مختار کوهستان بدخشان ما نمایندگان رو از حساب آن جوان دخترانی که خانه نشین هستند به شهر دوشنبه سفربر نمودیم و در آن جوانها تمام نوزیکی های آموختن کورس های آموزشی ادرس بافی و قالین بافی رو از خود کردند. و خب ببخشید درست است، ولیکن لطفا میگویید که وقتی که شما با جوانان سر کار میگیرید اونها رو میپرسید اونها چی میگن؟ سبب چی است؟ یعنی با کدام سبب اونها بیکار میمونند؟ چون که ولایت مختار کوهستان بدخشان اگر فرض کنیم که دانشگاه رو در یک مدت 200 نفر در یک سال 200 نفر ختم میکنند و در شهر دوشنبه هم میخونند. در خود یک دانشگاه دولتی شهر خورو فرض کردیم 150 نفر ختم میکنند. ما تعداد رو بگیریم که در یک سال 500 نفر جوان از دانشگاه فارغ میشود. و یک سببش این که امروز کم است و بعضیا هم نفقه میگیرن هم کار میکنن و این یک مشکلی است و امروز در وقت‌های آخر همین وقت ساعت همین نفقه خوران یعنی همون سابقه دارون که سن سالشون به نفقه رسیده است آنها رو گسیل کرده استودن و به جای آنها جوانان جلب کرده استودن و در همین سال 2017 که از طرف اساسگزار سال وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سال جوانان اعلان گردید. در همین سال جوانان بیشتر به وظیفه های روبری کننده به مقامات های اجرایی محلی حکومت دولتی شهر و ناحیه ها جلب کرده شدند و امروز حکومت دولت به نیروی توانایی جوانان نیاز دارد و 70% اهالی جمهوری تاجیکستان رو جوانان تشکیل میدن و امروز ما دیده استودیم در تمام مؤسسه های دولتی و غیر دولتی جوانان رو فعالیت کرده استودن. خب درست است و در اینجا میخواستم که از نماینده سرریاست امور میپرسم که مدامی که
مطابق نشانده‌های شما که 25 و بیش از 25,000 نفر همچون بیکار در ولایت مختار کوهستان برای قید گرفته شدند. خب برای بینندگان بفهمانیم که یعنی آیا در اصل این تعداد بیکار است یا که در قید نیست یا عموما چگونه مقام بیکاری دیده شده است؟ خیلی که وزیر قید کردیم رسما به قید گذاشته 14,000 نفر رسما، لیکن تعداد بیکاری حقیقتا در ولایت مختار کوهستان و بدخشان زیاد از 20,000 تشکیل میکند، لیکن این یک وقت بیکاری زیاد می شود، این فقط در زمستان ده. در زمستان مثلا کورو کم میشن، خیلی که محترم ملول قید کردند که کورو میشن موسمی دائمی میشن. مثلا دائمی همون کارمندانی که با کار میدارن در مقامات کار میکنن در کدوم اداره که کار با میدارن، لیکن موسمی مثلا نوازر سطح بیکاری در ولایت کم حقیقتا برای اون که وزیر کار بسیار است. مثلا نه اینکه در مقامات و در کار، لیکن در خودجگاه شخصی کار میکنن، هم در ساختمان ها کار میکنند. تابستان من ساختمان ها میشن بسیار جوانان با کار مشغول میشوند. فقط این در یک وقت در وقت زمستان سطح بیکاری زیاد میشود. این درست است. یعنی با این تعداد آنهایی که در صحرا کار میکنند، آنهایی که در ساختمان ها کار میکنند شامل میشن؟ خیر، در اونایی که در صحرا کار میکنند در خودجگاه شخصی کار میکنند اونا با قید گرفتن نمیشوند. مسلمان نمیتونه اونو رو گرفتن یا ریاست اگنتی مهنت و شغل آوری نمیتونه که اونو رو با قید گیرد و حقیقتا در رسما 14,000 نفر در قید هستند. خب با اندیشه شما محترم نوروزشاه هلالوف، اگر 14,000 نفر به قید گرفته شده باشند، با اندیشه شما چقدر دیگر به قید گرفته نشده است؟ همچون از سابقه خود است. در اینجا یک چیز رو قید کنیم و من تکیه میکنم با روز 15 که با ابتکار وزارت مهنت، مهاجرت و شغل عالی جمهوری تاجیکستان و کمیته جوانان جمهوری تاجیکستان یارمارک جای کاری خالی ساحه معارف گذرانده شد و در همین مورد ما با تمام یعنی ساعه و خود ساختارهای اگنتی مهنت و شغل عالی در نویا کار بردیم و روز 15 از همگی همین نویاها جایهای کاری خالی 183 جای کاری خالی پیشنهاد گردید. اکنون این تعداد یعنی جایهای کاری خالی به خاطر بکار تامین نمودن جوانان بخشیده شد. متاسفانه من تا همین روز از همین 183 جای کاری خالی انا گفته میتوانیم که روی خط همه آن شخصیت هایی که مثال گریم در نوع درواز 53 نفر، در نوع روشقلب 26 نفر، در شهر خوروغ تماما جای کاری خالی برای آموزگاران پیدا نشد، در نوع شغلان 16 نفر و همین تعدادی که پیشنهاد شد این تعداد امروز با جای کاری تامین کردن برخی از جوانان راه اندازی شد و امروز مثل همین گونه چاره‌بینایی که در سطح ساختارهای مهنت و شغل عالی گذرانده می شوند، ما باید با عنوان کارفرمایان پیشنهاد نماییم که من باید جای کاری خالی در تمام سمت ها بی پنهان نگاه داشتن پیشنهاد نمایند، چون که حقوق و وظیفه های آنها در سطح قرار حکومت جمهوری تاجیکستان پیش بینی شده است. متاسفانه قسمت زیاد رهبران مؤسسه نوابسته از شکل مالکیت این چیز رو یعنی پنهان نگاه می‌دارند و برای همین مراجعت جوانان و شهروندان به شعبه و بخش‌های اگنتی مهنت تا اندازه کم هست از تعدادی که امروز چی بیکاران رسمی و چی بیکاران غیر رسمی در ولایت تعداد معین دارند. خب از گفته اول شما گفتید 180 عدد جای خالی، جای کاری رو پیشنهاد کردند. اگر خوب بفهمیم یعنی نه همه این جای‌ها با متخصصان پر شدند. البته ما گوییم که پیش از گذراندن همین چاره‌بینی با ریاست معارف ولایت هم صحبت شدیم و در جواب
ما یک معلومات گرفتیم که امروز در قلمرو ولایت 407 نفر آموزگار شونده در نوبت است و انا جای کاری خالی در وقتش محکم میشه. خب از کدام سبب چنین چون که تعداد شخصیت های شهروندان معلومات عالی سمت آموزگاری در بدخشان زیاد است و برخی از شهروندان با ما چی به واسطه تلفن چی به واسطه یعنی قبول هر روزه شهروندان ابراز میکنند که برای ما امکانیت دید که در ناحیه‌های دیگری قلمرو تاجیکستان ما رفته فعالیت پداگوژی امان را دوام دهیم و امروز وقت اون رسیده است که ما باید نه گوییم که ما در شهر خاروق حتما کار کنیم، در ناحیه درواز، روشقلا، شغنان و ضرور باشد در وحدت و رودکی نیز کار کرده استیم. شاید در این صحبت ما بیشتر مراجعت میکنیم به شعبه اگنتی و مهنت، چون که برای یعنی پیشبرد این مسئله بسیارتر وظیفه به ذمه شما گذاشته شدن و یکی از وظیفه های دیگری اگنتی شما این آن است که با بیکاران کمک پولی پیشنهاد کردن. و بعد پیش از جواب شما، پیش از سخن شما بگم که امروز مسئله کمک پولی در ناحیه ها خیلی کوسه شده است، چون که بسیاری جوانان از این خبردار نیستند و بسیاری که باید بگیرند این کمک پول رو میگن که 3 یا 4 ماه نگرفتند. البته این مسئله مهم عروضه فعالیت ریاست مهنت و شغل اولی چی دیگر ساختارهای محلی است، زیرا که ما در دوام سال سپری شده نیز از همه امکانات ها استفاده برده برای شهروندانی که آنها از جمله جوانانی که از صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان آزاد میشند و به مکان زیست برمیگردند باید از همین کمک پولی برخوردار شوند. اینچنین شخصیت هایی که آنها در محبس بودند، اینچنین برای عائله هایی که از 2 زیاد فرزندشان معیوب است، اینچنین برای آنهایی که با اختصار شدن از وظیفه کاری در این یا اون ساحه فعالیتشان و دیگر یعنی شکل های گرفتن کمک پولی دارند و این تعداد هر ساله زیاد شدن میگیرد. لیکن آن چیزی که شما ابراز داشتید در قسم زیاد ناحیه ها و شهر خاروق برای سر وقت تامین نمودن اهالی که یا شهروندانی که مراجعت کردند و حجت‌هایشان رسمی کرده شد جهت یعنی ناکفایه بودن تامینات مبلغ به واسطه قید کردن ضرور است که امروز جهت بحران مالیوی ما نمیتوانیم شهروندان رو همشان رو سر وقت قانع کنیم. لیکن در آخر سال مبلغ گذاری از جانب اگنتی مهنت و شغل اهالی اجرا کرده می شود و ما شهروندان رو با آن کمک پولی که امروز آنها از آن برخوردار می شوند قانع کرده می توانیم. خب بگید که سرچشمه پرداخت این کمک پولی از کجا است؟ این کمک پولی به واسطه وزارت مالیه با اگنتی مهنت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان و از اگنتی به واسطه از ریاست تحریریزی مالیه با شعبه و بخش‌ها وارد می‌گردد. خب ما در اینجا تنها یک ناحیه رو اگر بینیم، مثال ناحیه روشن از آغاز سال 2017 تا با این مورد بیش از 23664 سومانی یعنی قرضداری رفته است، یعنی کمک پولی دادن نشده است. خب اگر این رو با 7 ناحیه و شهر خاروق زن کنیم زیاده از 100,000 سومانی امروز ساختار اگنتی مهنت از اگنتی سرکرده تا ریاست و شعبه ها بخش‌ها در نزد شهروندان قرضدار هستند و این قرضداری بیشتر میشد لیکن در آخر سال پوشانده میشد. و لطفاً بگید که همه جوانان از این آگاه هستند، یعنی همه آنهایی که از صف قوه‌های مسلح آزاد میشن، از محبس آزاد میشن، از کار خارج میشن،
آیا این امکانات هایی که برای آنها دولت پیشنهاد کرده است آگاه هستند از این یا نه؟ از روی معلوماتی که ما در دست داریم راستی گپ در ساختاری که در محل فعالیت میکنند در همکاری با مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر نایه ها منتظم برآمد هستند، فرماندهی هست و تمام حتی دهات های شهر نایه ها امروز از این چیز برخوردار هستند و می توانند در صحبت ها با جوانان این چیز را تلقین نمایند. لیکن نوابسته از همین قسم زیاد شهروندان با کدام سببی باشد که به شعبه ها بخش ها مراجعت نکرده ایستادند، لیکن کار فرماندهی در سطح بلند رفته ایستاده است. خیلی خوب. و امروز من از منبر تلویزیون بدخشان استفاده برده خواهش میکنم که تمام جوانان نوابسته از معلومات نوکیشان می توانند برای من بعد تکمیل مهارت کسبی برای استفاده دیگر فعالیت های شخصیشان به اگنتی مهنت و شغل شهر نایه مراجعت کنند. من با شما راضی هستم ولیکن تو اندازه من با شما فکر مخالف دارم و در ناحیه روشن و در ناحیه اشکوشین در مرکز ناحیه در خودی بخش جوانان با جوانان بله در شعبه جوانان و ورزش با جوانانی که به شغل هستند ما ملاقات کردیم و مدامی که پرسیدیم این گونه امکانات ها هستند، راستش بگیم اگر 20 نفر جوان با 20 نفر جوان مصاحبت کردیم از همون 20 نفر 12 یا 13 نفر از این آگاه نبودند. خب شما همچون مسئولانی که با جوانان کار میکنید آیا هنگام فهماندهی چنین کارها رو به اونها میفهمونید؟ البته ما وقتی که با جوانان صحبت میکنیم در شهر نایه ها و مدیران بخش کار با جوانان و ورزش شهر نایه ها البته از چنین کمک پولی ها و اون برنامه هایی که پیشکش میگرده ما جوانان رو آگاه میکنیم و باز یک پیشنهاد دارم در همکاری با اداره اگنتی و شغل اولی که همین صحبت ها چون که بیشتر برای اون جوانانی که از و صف قوای مسلح میبیویند برای ویو است و حاضر یک پیشنهاد و وظیفه ما هست که در همکاری با اداره اگنتی و شغل اولی در امو قسم های نظامی و در محبس ها گذرانده شود، چون که اگر در همون قسم های نظامی فرض کردیم در دوام سو 4 مرتبه گذرانده شود، بعد از اون سربازانی که از صف دعوت خدمت رو بود میکنن و آنها میبینن آنها میدونن. با فکرم اگر 4 نه اگر یک بارم شود آنها در خاطر نگاه میدارن، چون که اگر با کسی بگن که شما باید پول بگیرید او این رو از خاطر نمیبره. درست است، چون که مثال در اونجا جوانان میبینن نو و صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل میشن و بعد از 3 ماه وای میکنن. با همین خاطر سال همین 2 مرتبه حاضر و یک نقشه میکنیم در همکاری با اداره اگنتی و شغل اولی در محبس خانه ها در یعنی تو حال نبود نو میکنه؟ نه تو حالا ما کردیم، تو حالا ما در همون صحبت هایی که ما با جوانان صحبت های بخشیده به روزها و همین مسئله رو بررسی کردیم و حاضر باز همین مسئله رو روشن‌تر، چون که این وکالت دار به این اگنتی شغل و اولی است و مبلغ رو اونها میتن و حاضر در همکاری با اونها یک پرزنتاسی خوب رو آماده کرده برای جوانانی که در صف قوای مسلح هستند و دیگر جا برای اونها فرمانده میدیم. خب فکر شما قبول و من چرا گفتم که مرکز ناحیه روشن و مرکز ناحیه شوشیم ما در مرکز پرسیدیم و از 20 12 یا 13 نفر آگاه نبودن. اگر در دهات های دوردست بریم شد یگان کس خبر دو نباشد، چون که بیشتر اگر عموما اگر جوانان باشد کدام ساختار دیگر باشد وقتی که با جوانان که با زیر ساختارهای خود صحبت میکنن آنها از مرکز آغاز میکنن، بعضا به دهات نمیرسن و من باوری کامل دارم که در دهات نه همه جوانان، من جوانان رو برای چی گفتم چون که آنها از صف قوه های مسلح
آزاد میشن و از محبس هم مطابق آمارها اکثریت جوانان آزاد میشن و آنها خبردار از این نیستن. خب ببخشید فکر شما. من یک چیز یادرس میکنم که ماه مارت سال روان با پیشنهاد کمیته جوانان ورزش و سیاحی جمهوری تاجیکستان یارمارک جای کاری تنها برای جوانان در قلمرو تاجیکستان اعلام کرده شد و ما در نزد بنا و در داخل بنای ریاست کار با جوانان ورزش و سیاحی گذرانیدیم و گفتن در کار است که در همین معرکه مهم سیاسی برخی از جوانان اشتراک کردن حتی نخواستند و ما برای چی این مثال آوردم؟ برای آنکه ما نسبت جوانان ایراد گرفتن حق نداریم، لیکن تشویق میکنیم که جوان باید امروز پیروی کند سن کلان رو و در اساس همان فهمش هایی که نسبت روند زندگی، کسب آموزی، از خود کردن دیگر چیزها برای جوانان ما باید راهنما باشیم. برای همین اون چاره‌بینی که ما امروز نسبت ناحیه‌های دیگر گفته ایستادیم، در تمام ناحیه‌های ولایت این روز 26 ماه مارت سال روان یک چاره‌بینی مهم سیاسی جوانان بخشیده به سال جوانان دایر گردید. لیکن من شاید اون بچه‌ای که هستن اونا خودداری کردگی در این مسئله یا چخیل باشد که اگنتی تیار است کسی به دروازه به اتاق کاری وارد شود اون کس در قید میگیرند. ما با فکر شما روزی، لیکن شاید در خود همون روز 23 مارس شما گفته که یارمارک تشکیل شد. شاید لازمه بود که شاید با اقدام ریاست جوانان، با اقدام شما از نوعه ها شخصان بیکار جلب میشونن، آورده میشونن به اینجا. باز میگم از نوعه ها، چون که در شهر خوراک کسی که است او صاحب کار است، کسی که بیکار است او در کوچه است و او رو ما قریب که نمیبینیم. لیکن در دهات اکثریت مردم در خانه های خود شیشه بیکار هستند و ضرور آن است که آنها رو به اینجا جلب کردن، چون که این گونه یارمارک ها نه در همه دهات ها میگذرد، البته در مرکزهای ناحیه گذرانده شده و چون بیکاری هست مسئله اساسی. من میخواستم که فکر هر سه شما رو بشنوم که سببگار اساسی پیدایش بیکاری در جامعه ما در بدخشان امروز چی است؟ چون که همه شما با این سر کار دارید، همه شما در کار هر روزتون میدونید که مشکل چی است، یعنی پیش قدمی ما در کدام سطح قرار دارد. خب به فکر شما به فکر من درست گفت، سطح بیکاری ما فقط یک طرف قد پس کرده میتونیم تاسیس دادن جای نوی کاری. یعنی شما به فکر شما ببخشید گفت شما رو بریدم، یعنی اندیشه شما اون است که امروز برای آنها جای کار نیست. جای کاری خیلی کم است، درست گفت. برای من گفتم که جای کاری تاسیس دادن، نه اینکه مثلا طرف مقامات قطعی یا حکومت قطعی صنعتی قدم میشد سه خور ساختن در کار، همین خیلی مسئله زود هستند. فقط تاسیس دادن جای کاری برای بیکاران است. همین قدم میتوانیم اینه پاس کردن. خب مرحمت فکر شما، چون که ورزش بود یک ساحه است که محض جوانان با اون مشغول هستند. درست است. من فکر میکنم که امروز سببگار اساسی بیکاری در شهر و نویه های اون این نداشتن جای کاری، چنانکه که استاد در اینجا کرد، یعنی ساختن کارخانه های نو، ساختن مؤسسه های نو. و امروز حکومت جمهوری تاجیکستان ما دیده استادیم که اون انشاءات هایی که به استفاده میده بیشتر در اونجا جوانان جلب میشوند. مثل بانک ها را میسازند، در اونجا جوان دختران جلب شده استادن به کار. و من مراجعت میکنم که همین جوانان ما باید علم حاصل کنند، در برابر علم باید هنر حاصل کنند، لیاقت حاصل کنند و با همین میتونن جای کاری، رزق روزی پیدا میکنن. یعنی هنرها اون هنر ما، اون آموزش ما باید امروز در سطح بلند باشد. خب درست است. و یعنی منظور شما هم اون است که جای کاری نیست. خب ببخشید فکر شما.
حقیقت من نیز با سخنان برادران همراه میشم. حقیقتا هم برای با کار برآمدن، با آغوش مهنت برآمدن جوان، این هم در مد اول داشتن معلومات و داشتن کسب آن نشان میده. لیکن من گرچنده که در دوام سالهای آخر ما در یک جایگی با مقامات های محلی حکومت دولتی شهر و ناحیه ها، با کارخانه و مؤسسه ها و تشکیلات هایی که فعالیت میکنند، باید گویم که در دوام من سال سپری شده از 1552 شماره عمومی کارخانه، اداره، تشکیلات و مؤسسه ها در قلمرو ولایت 1216 کارخانه، تشکیلات، اداره و مؤسسه و تشکیلات فعالیت میکنند، نوابسته از شکل مالکیت. برای همین برای جوانانی که امروز خواهش کار کردن دارند، در علایده موردها ممکن است کار پیدا شدن اگر خودشان با رغبت خودشان و گفتن در کار است که ما والدین در نوبت اول برای با جای کار تامین کردن، با کار یعنی آماده کردن فرزندان خودمان را نیز در مد اول گذاریم و با همین راه ممکن است که قسم زیاد جوانان در کوچه نمانده به کار جلب شده میتوانند. خوب است و یعنی سوال چنین بود که سببگوی اساسی سبب چی است؟ خب با اندیشه شما آیا آماده نبودن جوانان از لحاظ ملکه و دانش این سببگور میتواند بودن؟ سببگوری بلندشوی بیوسته. امروز اگر از 3 جوان قابلیت همون یک نفرشان نسبت 3 نفر در قبول به کار در ساحه ساختمان، در ساحه خواجگی قشلاق، در ساحه معارف پست باشد، او نمیتواند به کار داخل شود. این منطق است. این اگر منطق باشد یعنی برنامه است که مساعدت با شغل اهالی و در دوره این برنامه. خب اگر ما به فکرم نماینده اگنتی امور با ما روزی باشد یا اگر نباشد فکر او میشنیم، یعنی مطابق امورها بیشتر آنهایی که امروز در ساختمان ها و در دیگر جاها کار میکنند آنهایی هستند که در مهاجرت کار رو آموخته امروز کار میکنند، چون که امروز از کارمندان، از کارگران طلب کرده میشد که تو چی درجه او باید مهارت داشته باشد. دوست دیگه که در ساختمانی که کار میکنند اینو اساسا از موجت برگشته کار کرده استودن، برای اینکه در اونجا کار کردن استو هستند، این درست هستند. لیکن ما انا گفتن نمیتونیم که همین شخصانی که در قید هستند اینو معلومات دارن یا ندارن. ما فقط همین صفر میگیریم که همین سال 14,000 نفر، لیکن همین 14,000 نفر در قید ما 12,000 نفر این زنان رو تشکیل میکنند، یعنی نسبتش زنان هستند. یعنی برای همین ما نمیدونیم که اینو معلومات دارن یا ندارن، لیکن برای به کار جلب کردن اینو ممکن است. درست است. ولیکن از شما میخواستم که یک نشاندهی برای ما بگید که چون که شما همه معلومات ها رو در دست دارید. خب در مرور 2 سال لطفا بگویید که چی اندازه سطح بیکاری بالا رفته است یا که پس رفته است و چه اندازه تاسیس جایهای کاری و تشکیل کارخانه ها زیاد شده است یا کم شده است؟ البته تاسیس جای کاری نسبت پارسال زیاد شد. راستی که پوز معلومات در دست من نیست، من گفتن نمیتونم، لیکن سطح بیکاری هم نسبت پارسال 520 نفر زیاد شده است. یعنی تمایل زیاد شوی هر دو دوره البته. بیشتر کدام؟ کور یا که بیکاری؟ سطح نیکور البته کور قطع زیاد شده است، لیکن سطح بیکاری هم نسبت پارسال 520 نفر زیاد شده است. همین معلوماتی که ما از ریاست اگنتی مهنت و شغل آوری گرفته هستیم. درست است. درست گفتند رجب بیک، چون که من در دوام هر 3 ماه بعد از جنبستی فعالیت سمت اجرای بازار مهنت در قلمرو ولایت در دایره از 60 تا 75% زیاد شدن سمتای فعالیت کار چی با طبقه جوانان و چی تمام اهالی ولایت پیش می رود
برای همین در اینجا اون چیزی که قید کردند در دوام سال روان ما گفته می توانیم که بسیاری یعنی ساختمانایی که چی در شهر خارق و چی در نایه ها و دیگر سمتای فعالیت گریم استحصالی مشاهده کرده استادیم پیشروی زیاد دارد و از این افتخار داریم که امروز برق زیاد جوانان در ساختمان انشاءات بزرگ دارای اهمیت بین المللی دانشگاه آسیا مرکزی اینچنین بنیاد تئاتر ولایتی علاقه کار آغاز شد و در آنجا ما نگاه کرده استادیم که چی طبقه جوانان و چی طبقه دیگر شخصیتایی که امروز بیکار بودند با کار جلب شدند. درست است و برای پورا کردن فکر ما باید بگیم که در خود خروق 12 انشاءات عضو ساخته میشن و در 12 انشاءات یعنی مردم کار کرده سور است. ولیکن برای ادامه موضوع سوال عضو پیشنهاد میکنم که اون ربط دارد با اگنتی میند و با رئیست جوانان و بگوید که تو چه اندازه مبلغ هایی که برای پس کردن سطح بیکاری جدا میشن مقصد استفاده میشن. از لحاظ مشاهده ها و سنجش ها ما معین کرده استادیم که تنها به خاطر رشد صاحبکاری، تجارت، انکشاف خواجگی قشلاق، ساختمان، تحصیلات این مبلغ ها روانه کرده می شوند و جوانانی که در قید این یا آن ساختار ناحیه و شهر هستند آنها از این چیز برخوردار می شوند. خب شما با جوانان سر و کار دارید، با آنها صحبت ها میگذارید، یعنی آنها رو می آموزید. اکنون بگید که یعنی منظور اون نیست که شما فقط جوانانی رو ما در نظر دارید که آنها بیکار هستند، لیکن شما با جوانانی که صاحب کار هستند با آنها هم سر و کار دارید. خب لطفاً بگید که یعنی یک بخش اگنتی مهنت اون است که یعنی برای جوانان بیکار مبلغ پیشون میکنه تا که آنها یگان شغل صاحبکاری رو پیش برند. خب هنگام مشاهده های شما آیا هستند چنین آدمانی که از مبلغ این اگنتی استفاده کرده امروز صاحب کار شدند؟ ما ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت مختار کوهستان و بدخشان در همکاری با مقامات اجرایی محلی و دولتی ولایت مختار کوهستان و بدخشان چنانی که در بالا قید کرده لایحه ها رو همون لایحه هایی که در سمت وطن دوستی جلب نمودن جوانان در بر روحیه وطن دوستی و وطن پرستی برنامه ها و اینچنین دیگر سالمگردانی جوانان و پس نمودن سطح بیکاری در بین جوانان لایحه ها از طرف بخش و شهر و نایحه ها با کمیته جوانان پیشکش کرده می شوند و در مدت 3 ماه 6 ماه همون لایحه ها عملی کرده می شوند و جوانان از همین لایحه ها برخوردار می گردند و اون مبلغ هایی که توسط کمیته جوانان و وارد کرده می شوند به ریاست جوانان اون ثمرناک و برای هرچی بیشتر نسل نورس با علم آموزی، کسب آموزی صرف کرده می شوند. و هنگام پیشنهاد کردن قرض های امتیازناک برای آدمانی که بیکار هستند چه چیز به نظر گرفته می شود؟ اساساً در هر یک بخش شعبه یعنی ساختار اگنتی مهنت و شغل اولی شهروندانی که مقام بیکاری میگیرند آنها می توانند از قرض‌های امتیازناک برخوردار شوند. خب برای بینندگان بفهمید که برای گرفتن قرض‌های امتیازناک آنها باید یگان لایحه رو پیشنهاد کنند، لایحه صاحبکاری، یا که آمده میگویند که ما میخواهیم که صاحبکار بشیم؟ البته لایحه نچندان وزنین لیکن مکمل، لیکن در دایره تا 5000 سامانی هر یک شهروند می تواند با اگنتی مهنت و شغل اولی در شهر نایه درخواست پیشنهاد نماید و با شخصی که او می تواند در صورت پرداخت نکردن مبلغ در دوام سال اون کس را حمایت کند، یعنی گارانتیور میگوییم،
البته حجت در هر یک شعبه و یا در شکل آماده هستند با متخصص امان شخص آن رو رسمی کرده امضا میکند و از بانک امانتگذاری شهر یا ناحیه میتواند اما مبلغ رو گیرد. خب میتونید برای ما گفتن برای بینندگان که در 2016 و 2017 چقدر مبلغ برای تشکیل کردن صلح‌کوری؟ اینجا یک چیز رو باید قید کرد که در دوام سال 2016 و سال 2017 در دایره قریب 1 میلیون سامانی برای شهروندان قرضای امتیازناک پیش بینی شدند. اما یک چیز در اینجا سد کار می شود در ناحیه‌های درواز، ونج، مرغاب و روشقلا به سبب بازگشت نشدن مبلغ سر وقتی از جانب اگنتی مهنت و شغل اهالی فعالیت این سمت کار محکم کرده شد. در همین ساختارهای اگنتی ناحیه‌های نام برده قرض دادن نمیتوانیم. برای چه سوال رو پیشنهاد کردیم؟ چون که ما میدونیم که شما وقتی که مدامی که قرض پیشنهاد میکنید شما همچنین مانیتورینگ میگذارونید، سنجش میکنید که آیا این کار در اصل تأسیس شده است یا نه. در دوام سال همون حساب ورقی که در دست قرضگیر هست وای باید خودش فعالیت نشان داده مبلغ رو سر وقت به بانک امانتگذاری ارسال نماید و رسید رو به شعبه پیشنهاد کند. متاسفانه جهت بحران مالیوی و ما این چیز رو بسیار ایست کرده ایستادیم و حتی نسبت بعضی شهروندان ایراد زیاد هم گرفته ایستادیم و قسمت از آن شخصیتایی که در بازگشت مبلغ‌های قرض گرفتهشون خودداری کرده حتی 1 سال 2 سال کشال داده ایستادند با ساختارهای حفظ حقوق مراجعت کردیم. درست است و ببینید که مساعدت برنامه مساعدت با شغل اهالی یعنی برای پس کردن سطح بیکاری برای تاسیس جایهای نو کاری با پیشنهاد مبلغ اکنون شما مبلغ پیشنهاد میکنید او رو مانیتورینگ میکنید یعنی میگوید که امروز یک مشکلاتی که شما نمبر کرده امروز بحران اقتصادی است. درست است. چرا گفتیم که چگونه چی رو به نظر میگیرید؟ خب مدام که شما مانیتورینگ میکنید و میبینید که یعنی اون جوانی که بیکار بود لکه صاحب کار است و بیزنسش رو پیش برده ایستاده است و بیزنسش کار کرده است یا نمیکند برای همین او مبلغ رو گردانده نمیتواند. ولیکن هنگام ملاقات با جوانان در ناحیه روشقلا و در ناحیه روشان ما پاسخ شنیدیم که بیشتری قرض هایی که گرفته میشن نه برای تشکیل صلح‌کاری بلکه برای خریدن یا که صرف راهرو از ولایت تا شهر مسکو و شما در اونجا کار نمیابند و مبلغ رو روانه نمیکنند. ممکن است. خب شما این رو سنجیدگید؟ نه این چیز من راستی گپ معلومات انیق نداریم که شخصیتایی که برای قرضگیری به شعبه ها مراجعت کرده تنها به همین مقصد استفاده ما با شما روزی چرا؟ چون که ما در آغاز شما رو سوال کردیم که تو چه اندازه مقصدناک استفاده میشن و شما گفتید 100%. فایز قطعی اکنون همین خیال است که من در دوام سال اون شخصیتایی که مراجعت میکنند آنها برخوردار میگردند بدون همین نوعیه ها چون که نوعیه روشقلا در دوام سال تو با همین حالت قرض داده نمیتواند چون که از سالهای پیش قرضداری رو بازگشت نکرده. آیا شما با ما راضی شدن میتونید که یکی از سبب هایی که امروز فعالیت دادن قرض و امتیازنامه قطع شده است این غیر مقصدناک استفاده شدن اونها میباشد؟ در اینجا تا اندازه من با شما راضی هستم و گفتم میتوانم که ممکن است اما خانواده‌ای که امروز در دستش مبلغ نیست برای رشد امان کار مبلغ کمی رو هم داشت استفاده برد و بازگشت آن رو چی برای رونق کار امان برنامه‌وی و چی برای بازگشت امان مبلغ دریافت کرده نمیتونه. چرا سوال کردم؟ چون که هنگام ملاقات در این سه نوحه کلیدی اشکوشم روشقلا و روشون در روشون و روشقلا شنیدیم که یعنی برای رفتن به مسکو صرف میشن
در نوحه ایشکوشیم با جوانی رو خوردیم که در دانشگاه آسیای مرکزی برنامه کارکرد بیزنس نقشه رو خوانده است، آن رو تمام کرده است، بیزنس پلانش رو آماده کرده است. حدود 10,000 سومانی یک بیزنس خوب است، یک بیزنس درآمدناک است در مرکز نوحه ایشکوشیم، ولیکن امروز مبلغ نمی‌یابد. مادامی که با شعبه شما در نوحه ایشکوشیم مراجعت کرده است، جهت قرضداری، جهت برنگشتن مبلغ ها او نمیتواند که این مبلغ رو بگیرد. چرا گفتیم؟ یعنی اگر یعنی پیش از دادن قرض خوب سنجیده شود، با مثالی که اون جوانی که در ایشکوشیم گفتیم، اگر او امروز مبلغ رو بگیرد، یعنی او بیزنس نقشه پورا دارد مثلا. ولیکن در روشان باز از جوانان ما نمیگیم که این 100% درست است، چون که از آنها شنیدیم، چون سند نداریم. آنها گفتن که بعضا همین خیلی میشد یگان صاحب کاری که کارش رفته ایستاده است، یگان جوان بیکار رو آگاه میکند که چنین امکانات است و به واسطه او این مبلغ رو میگیرد و در بیزنس خود میماند. نه، این معلومات تو اندازه به حقیقت راست نیستند و ما گفته نمیتوانیم که در حقیقت همین خیلی حادثه بوده است. به هر حال مشکلات های برای چی پیشنهاد کردیم؟ چون که امروز سطح بیکاری اگر گوییم که پست است، اگر گوییم که بلند است، لیکن به هر حال بیکارها در جامعه هستند و برای پس کردن این تمایل از بودجه دولتی حکومت مملکت مبلغ های کلان رو جدا میکند و مقصد برگزاری این برنامه هم آن است که تا چه اندازه، یعنی برای پیشگیری سطح بیکاری مبلغ های جدا میشوند، مقصدناک استفاده میشوند و به اندیشه شما، هر سه شما، قطع شدن فعالیت قرضدهی، یعنی مقصدناک نرفتن قرض‌هایی که پیشنهاد میشن و عموما مبلغ‌هایی که از حکومت، از بودجه حکومت جدا میشن، تو چه اندازه مقصدناک نرفتن آنها به بودجه خود دولت تاثیر میرسونه؟ حقیقتا همین خیلی است، چون که برای چاره‌جویی کردن ما در سمت یکی از شعبه‌های کلانترین ولایت دوام 2 سال علاوه شخصانی که امروز آنها حتی از سود خلقی هم امر گرفتند، در پرداخت همان مبلغایی که گرفتند خودداری کرده ایستادند و گفتن ممکن است که اون چیزی که قرض است وای خواهد نخواهد شخص وای را باید جابجا کند. با همین خاطر روی که از جانب مثال ساختار بالایی اگنتی همان عملی شده ایستاده است، ما هم اندیشه کرده نمیتوانیم و هیچ کس را مجبور نمیکنیم که فعالیت امین شعبه رو در همین سمت ادامه دهیم، چون که اول جابجا کردن مبلغ است و با این خاطر در وظیفه ماندن علاوه مدیران، سرداران شعبه و بخشات علاقه گذاشته شده است. خیلی خوب برای شما، چون اندیشه خود رو واسه مسئله ابراز کردید و باید بگم که در این برنامه باید همچنین 4 ساختار دیگر در قطار شما باید اشتراک میکردن، لیکن متاسفانه با کدام سبب باشد آنها در قطار شما نیستن و اشتراک نمیکنند و شاید بسیار مسئله هایی که میخواستیم در اینجا حل کنیم ما از آنها حل میکردم، ولیکن باید بگم که این برنامه آخری نیست و یک برنامه دیگر ما در امین دایره امین موضوع باز پیشنهاد میگردد و شاید شما باز در آن اشتراک میکنید، ولیکن در آنجا علاقه دوده های نو و مسئله های نو وابسته به این مسئله، وابسته به این موضوع پیشنهاد میگردند. خب برای شما برای اشتراک در برنامه تشکر میگه. سلامت باشید.